أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام علیکم زیبا یکانم. خوبید؟ سلامتید؟ سلامتیتان خوب است؟ امیدوارم حالتان همیشه خوب باشد. خوش آمدید به برنامه خودتان، غنچه های قرآنی. اینجا رادیو مهر، صدای کودک. من شهنازه هستم. خیلی شما دوست یکان قرآن خوان رو دوست می‌دارم. قرآنی قرآنی معجزة الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان قرآني قرآني معجزة الرحمن لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. امروز با هم می‌خواهیم سوره زیبای شمس را یاد بگیریم. سوره شمس 91مین سوره قرآن بوده، 15 آیت دارد و در مکه نازل شده است. بچه‌های عزیز، در این برنامه 10 آیت سوره شمس را می‌خوانیم و ادامه‌اش را در برنامه بعدی. خداوند در این سوره به آسمان و زمین، به روز و شب و منظم شدن ما انسان‌ها قسم می‌خورد که هر کسی که خودش را از کارهای بد و ناپسند دور و پاک نگه دارد، جایش در بهشت است. خداوند وقت قسم می‌خورد اهمیت زیادی دارد تا ما دربارش فکر کنیم. و البته طولانی ترین قسم در این سوره می باشد، چرا که خداوند در این سوره 3 بار برای پاکی خودش قسم خورده است و هر کسی که گفته خدا را انجام دهد و از او پیروی کند و حرف شیطان را گوش ندهد، پاک می شود و جایش در بهشت است. شیری نکنم، بیایید به این 10 آیه دلنشین گوش فرا دهیم. قرآني قرآني ربيع قلبي قرآني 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 نور صدري قرآني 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 جلاء حزني قرآني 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 ذهاب همي قرآني قرآني قرآني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها. آيات منزلات موعظة وبركات آيات منزلات موعظة وبركات منهجي هو في الحياة قرآني منهجي هو في الحياة قرآني
وشفاء قرآني، رحمة وشفاء قرآني. قرآني قرآني ربيع قلبي، قرآني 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 نور صدري، قرآني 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 جلاء حزني، قرآني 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 ذهاب همي، قرآني قرآني قرآني. آفرین، با شما خیلی خیلی خوب تکرار میکنید. بچه های خوبم، فضیلت این سوره خیلی زیاد است. من فقط یکیش را برایتان میگویم. پیغمبرمون حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرمایند کسی که سوره شمس را قرائت کند مانند این است که به اندازه نور آفتاب و ماه که خیلی زیاد است در راه خدا صدقه داده است. در اینجا با شما دوستان خوبم خداحافظی میکنم و از خدا میخواهم که همه ما بنده هایش همیشه زیر نظر او باشیم. تا سوره دیگر، خدایا رو نگهدار.